أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. تحتی نمبر 9 مشق حرکات حصہ پنجم. قاف پیش قو، عین واو پیش عو، قوعو. دال دو پیش دن، قعودن. واو پیش وو، جیم واو پیش جو، وجو. ہا دو پیش ہن، وجوہن. حمزہ زبر آ، ثا یا زیر ثی، اثی. میم دو زیر من، اثیمن. حمزہ زبر آ، لام یا زیر لی، علی. میم دو زیر من، علیمن. با زبر با، صاد یا زیر صی، بصی. را دو زبر رن، بصیرن. خا زبر خا، با یا زیر بی، خبی. را دو زبر رن، خبیرن. را زبر را، حا یا زیر حی، رحی. قاف دو زیر قن، رحیقن. شین زبر شا، ہا یا زیر ہی، شہی. دال دو پیش دن، شہیدن. عین زبر ع، ضا یا زیر ضی، عضی. میم دو زیر من، عظیمن. قاف زبر قا، را یا زیر ری، قری. با دو زبر بن، قریبن. کاف زبر کا، را یا زیر ری، کری. میم دو زیر من، کریمن. میم زبر ما، جیم یا زیر جی، مجی. دال دو پیش دن، مجیدن. صدق اللہ العظیم.